امروز میخوام 5 تا نکته بهتون بگم تا نقاشی تمیزتر و در این حال حرفه‌ای تری داشته باشیم. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارت. خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. از اونجایی که خیلی از شما هر روز به من پیام میدین که چجوری نقاشی اکریلیکمون رو تمیزتر کار کنیم، چجوری رو کارمون رد قلم کمتری بیفته، چجوری بتونیم اینقدر شفاف نقاشی کنیم که رنگامون کدر نشه، چرک نشه و خروجی کارمون خوشگل و تمیز باشه، بخصوص اگه بخوایم برای فروش بهش فکر کنیم. امروز تصمیم گرفتم 5 تا نکته مهم بهتون بگم که خودم طی تجربه توی این 15 سالی که نقاشی میکنم به دست آوردم. حتما تا انتهای ویدیو همراه هم باشین. اولین نکته برای اینکه نقاشی اکریلیک حرفه‌ای تری داشته باشین، یکی از در واقع نکات خیلی مهمیه که شما بستر کارتون که وقتی دارین شروع میکنین کارتون باش تمیزتر میشه و اون اینه که رقیق بودن رنگتونه. اینکه غلظت رنگتون به چه اندازه باشه وقتی که میخواین کار کنین یه نکته مهمیه که خیلی از هنرجوهای من و بچه‌هایی که به صورت خودآموز دارن نقاشی میکنن هنوز این قلقش دستشون نیومده که با تجربه میتونین بهش برسین. نکته که خیلی مهمه اینه که شما باید رنگتون رو رقیق استفاده کنین. غلظت رنگ به این معنی نیستش که خیلی هم رقیق باشه، البته که از روی کارتون حرکت کنه. باید به اندازه‌ای باشه که رد قلموهاتون روی کار نمونه و ما اون رد رو نبینیم روی کارمون. به صورت کلی افتادن رد قلم رو نقاشی یه اتفاق خیلی طبیعیه و پیش میاد. نمیتونیم اصلا اون رو جلوشو بگیریم. خیلی وقتا حتی ما میتونیم یه استفاده‌ای بکنیم که ایجاد شدن اون رد قلمو حتی قشنگ باشه و باعث زیبایی کارمون بشه. اما وقتی که در واقع باعث کثیف دیده شدن نقاشی شما میشه، خروجی کار شما که دارین الان با خمیر مجسمه کار میکنین، تقویم میسازین، جا کلیدی میسازین، جا عودی میسازین، بهتره که خروجی تمیزتری داشته باشه. برای اینکه تمیزتر باشه رد قلمو نباید رو کارتون باشه، یعنی اون راههایی که به واسطه قلمو رو کارتون میفته نباید رو کارتون ایجاد بشه. یکی از نکات مهمش اینه که رنگتون رو رقیق استفاده کنین. میخوام بهتون نشون بدم تو ویدیوی بعدی بهتون نشون میدم که چجوری باید رنگتون رو رقیق تر کنین. تو مرحله اول نکته مهم اینه که حتما پالتتون رو تمیز کنین. رنگ‌های قبلی به صورت خورده رنگ اصلا نباید روی پالتتون مونده باشه، چون موقع ترکیب رنگ این خورده رنگ‌ها داخل رنگی که دارین ترکیب میکنین قرار میگیره و وقتی که روی کارتون میاد برجستگی‌ها روی کارتون میمونه و دوباره باعث کثیف شدن کارتون میشه. پس اگر پالت پلاستیکی انتخاب بکنین و موقع خرید پالت جنس پالت پلاستیکی حتما تهیه کنین، به این صورت که میبینین میتونین با یه مقداری آب زدن با کاردک رنگا رو بتراشین و اینجوری تمیز میشه. حالا تصور کنین که ما میخوایم یه دونه رنگ نارنجی بسازیم و میخوام بهتون نشون بدم که شما باید به چه صورت رقیقش بکنین و اگه رقیق نکنین چه بافتی ایجاد میشه که خوب و بدش رو بهتون نشون بدم. اشتباهی که خیلی از هنرجوهای من میکنن اینه که رنگو به همون صورت که دیدین به حالت غلیظی که هست هیچ آبی قاطیش نمیکنن و با این حرکتی که این شکلی هست قلمو رو کار میکشن و اجازه نمیدن قلمو راحت روی کار بخوابه و رنگ‌ها قشنگ روی کار پهن بشن و رد قلم روی کار ایجاد نشه. شما این حرکتو که میکنین دقیقاً رد قلم روی کارتون ایجاد میشه. ببینین این رد قلمه، یه در واقع تو نور وقتی کارتون رو میگیرین این راهها و جرمای رنگی که رو کارتون مونده نباید دیده بشه. اما اگر یه کوچولو بهش آب بزنین، یه اسپری آب پاش کنار دستتون بذارین و غلظت رنگتون رو خیلی خیلی کمتر کنین و رنگتون رو خیلی خیلی رقیق تر کنین، تقریبا شبیه به بافت گواش بکنین. یعنی اگه دیده باشین گواش ها بافتای خیلی رقیقی دارن و نیازی نیست با آب ترکیب بشن. در اکثر مواقع یه بافتی شبیه به اون باید شما داشته باشه رنگتون که وقتی که این شکلی میکنین روی کارتون بچکه، یعنی غلظتش باید در همین حد باشه. و وقتی که الان رنگتون رو رقیق تر کردین و روی کار میذارین خودتون میبینین که یه کوچولو رنگتون هم خوب بهتر روی کار میخوابه، هم اگه لازم باشه میتونین یه کوچولو روی کار هم بهش آب بزنین و بعد از اینکه خشک میشه تفاوت بافتی که داره رو خودتون کاملا میتونین تشخیص بدین.
یه نکته مهم دیگه انتخاب سایز قلممو هم هست که خیلی مهمه. برای سطح‌های پهن‌تر بهتره قلمموی تخت پهن انتخاب کنین و حرکت دستتون باید در جهات مختلف باشه. به این صورت که می‌بینی شما در جهات مختلف دستتون رو پرت کنین و اجازه ندین هیچ رد قلمی رو کار بمونه. بنابراین بعد از اینکه غلظت رنگ نکته مهمیه، یه نکته مهم نحوه در واقع حرکت دست شما هست و اگه به این صورت با ترس تاش قلم بذارید قطعا روی کارتون هم کثیف میشه، هم جرم رنگی زیادی میمونه. ولی وقتی به این صورت پخشش میکنین سطح کارتون خیلی تمیز و صاف میشه و جرم رنگی خیلی زیادی هم رو کار باقی نمیمونه. نکته دوم که خیلی مهمه برای اینکه نقاشیمون حرفه‌ای‌تر باشه، ترکیب رنگ‌های تمیزتری داشته باشیم، استفاده از کاردک هست به جای قلممو. یعنی موقع ترکیب کردن رنگ شما باید از کاردک استفاده کنین. اگر از کاردک استفاده نکنین و از همون قلممویی که باهاش نقاشی میکنین استفاده کنین و رنگاتون رو با همین قلممو ترکیب کنین، ته قلممو رنگا باقی میمونه. مثلا شما الان یه مشکی ساختین و الان میخواین با همین قلممو یه گلبهی بسازین. وقتی که گلبهی رو دارین دوباره با همین ترکیب میکنین روی پالت، ته مونده رنگای مشکی که از رنگ قبلی ته این مونده ترکیب میشه با اون گلبهی. شما خودتون متوجه نمیشین ها، فقط کافی یه کوچولو ترکیب بشه و این باعث میشه گلبهی من گلبهی شفافی نباشه، گلبهی خیلی خوش رنگی نباشه. یه مقداری به اصطلاح بهش میگیم رنگمون چرک میشه، یعنی کثیف دیده میشه. رنگمون اون شفافیتی که باید رو نداره و خروجی کارمون اون شفافیت رو نداره. بنابراین حتما کاردک رو جایگزین کنین برای قلممو هاتون تا بتونین راحت‌تر نقاشی بکنین و تمیزتر نقاشی بکنین و این هم به ترکیب رنگتون کمک میکنه، هم باعث میشه که عمر قلمموتون بیشتر بشه. به خاطر اینکه شما وقتی با قلممو رنگتون رو ترکیب میکنین، به مرور زمان این موهای قلمموتون از این حالت خارج میشه و در واقع افشون میشه، همشون پراکنده میشه و از بین میره، به خاطر اینکه مدام دارین با این حرکت روی پالت ترکیبش میکنین. پس نکته دوم که خیلی مهمه اینه که کاردک رو جایگزین قلممو کنین، برای ترکیب رنگاتون از کاردک استفاده کنین. نکته سوم اینه که شما برای تکنیک اکریلیک باید اجازه بدین رنگتون لایه لایه خشک بشه. یعنی چجوری؟ فرض بگیریم که ما زمینه کارمون رو الان کار کردیم و خشکه و میخوایم یه پترن گلگلیش بکنیم. اگر که خشک باشه به این صورت که میبینین با یه تاش رنگ نارنجی جدیدی که من گذاشتم روی کار قشنگ میشینه، جرم رنگی زیادی روی کار نیست و هم سطح کار تمیزه، هم توی رنگ صرفه جویی شده. اما فرض کنین که این رنگ هنوز خشک نشده باشه، یعنی رنگ زمینه رو من عجله کرده باشم و بدون اینکه اجازه بدم خشک شده باشه روش بیام گلا رو بکشم. همونطور که میبینین اجازه نمیده که رنگ من روی زمینه بخوابه، چون رنگ قبلی با رنگ جدید ترکیب میشه، یه لایه رنگ جرم رنگی زیادی روی کار هم باعث رد قلم میشه، هم کارمو کثیف میکنه، هم رنگ زیادی مصرف میکنه و هم در نهایت اون بافتی که میخوام به کار من نمیده، من هی رنگ بیشتر فقط رو کار اضافه میکنم. برای این دقت کنین، هر چقدر اجازه بدین برای این نوع کارها زمینه کار شما خشک بشه و با حوصله بیشتری کار کنین، خروجی کارتون حتما و قطعا تمیزتر میشه، چون تکنیک اکریلیک خیلی با رنگ روغن متفاوته و این نکته رو باید حتما توش رعایت کنین. بنابراین این خیلی نکته مهمی بود که باید بهش دقت کنین. به صورت کلی اصلا نباید اجازه بدین رنگ اکریلیک یک عالمه حجم زیادی روی کار بمونه. یعنی شما نمیتونین یه عالمه رنگ و لایه لایه روی کارتون بذارین و بمونه، چون این برجسته میشه رو کارتون، خروجی کارتون رو دوباره کثیف میکنه. شما باید یه کاری کنین که سطح کارتون خیلی صاف باشه، صیقلی باشه و در عین حال همه رنگا رو داشته باشه، در واقع کنتراست داشته باشه، سایه روشن داشته باشه. این کارا رو باید با کمترین حجم رنگی که
استفاده میکنین در واقع ساخت و ساز کنین. این هم باعث میشه که در واقع توی رنگ و مصرف رنگتون صرفه‌جویی بکنین، هم باعث میشه که خروجی کارتون تمیزتر باشه، چون هر چقدر حجم رنگ روی کارتون کمتر باشه سطح کار شما صیقلی‌تر میشه، تمیزتر میشه. به خصوص اینکه شما دارین یه کاری شبیه مجسمه کار میکنین، یعنی مثلا پیاله که میسازین، جاودی که میسازین یا تقویمی که میسازین، اگر که رنگ کمی روش باشه، تمیزتر باشه، صیقلی‌تر باشه، خب خروجیش قشنگتره. به خصوص اینکه اگه دوست دارین کارتون رو وارد در واقع بازار کار کنین، بفروشین، به این چیزا اگه فکر میکنین، حتما روی این قضیه تمرین کنین که بتونین حجم کمی از رنگ استفاده بکنین که هم صرفه اقتصادی داشته باشه براتون و هم خروجی کارتون تمیزتر باشه. نکته چهارم، انتخاب قلموی مناسبه. قلموی مناسب خیلی تاثیر مستقیمی داره روی تمیز دیده شدن کار شما، چون دقیقاً ارتباط مستقیم داره با رد قلم گذاشتن. اگه قلموی مناسب استفاده نکنین، موهای زبری اگر داشته باشه، مجدد اون رد قلم ها روی کارتون میمونه، یا اگه قلموتون به این صورت موهاش در یک راستا نباشه و اگه در واقع خراب شده باشه، موهاش مثلا پریشون و افشون شده باشه، وقتی که شما تاش میزنین رو کارتون، اون تاش رنگی که میذارین تمیز دیده نمیشه و باعث میشه کارتون دوباره حالت شلخته بگیره، ظرافت نداشته باشه، تمیز نباشه. پس انتخاب قلموی مناسب خیلی مهمه. به صورت کلی ما الان چند تا برند قلمو توی بازار داریم. قلموی خرم هست، قلموی پارس آرتیست هست، پارس آرت هست، رهاورد هم هست. از بین این 4 تا رهاورد و خرم خیلی خوبه، من خودم قبلا داشتم. پارس آرت و پارس آرتیست که الان این پارس و آرتیست دست منه، کیفیت متعادل و معمولی و خوبی داره. میتونین اگر درست ازش استفاده بکنین و درست بشورین قلموهاتون رو، میتونین تا 1 سال از هر قلمو به صورت سالم استفاده کنین، ولی نگهداریش مراقبت میخواد. شما برای شستشو حتما باید با مایع ظرفشویی بشورین، هر دفعه بشورین، نذارین رنگ بمونه رو کارتون خشک بشه. قلموها رو داخل ظرف آب نذارین بمونه، چون این سرش اینجوری کج میشه. از کاردک استفاده کنین برای ترکیب کردن، از قلمو استفاده نکنین و کلا شستشوش خیلی مهمه. اگر این شکلی مراقبت کنین ازش و درست و اصولیش ازش استفاده کنین، هیچ اتفاقی براش نمیفته و میتونین تا 1-2 سال، حتی من قلمویی دارم که 5 سال عمر کرده. برای نحوه نگهداری شما و برندی که البته انتخاب میکنین خیلی مهمه. پیشنهاد من بهتون، اگر میخواین تازه کار هستین، پارس آرت و پارس آرتیست مناسبه. اگر خرم و رهاوردم پیدا کردین، خب ترجیحاً خرم و رهاورد خیلی بهتره، به خصوص اگر خرم باشه. قلم‌های وینزور و برندهای خارجی هم هستن، قیمتشون خیلی بالاتره ولی خب حرفه‌ای‌تر هستن. برای هنرجوها من ترجیحاً خرم و رهاورد رو پیشنهاد میکنم. پس انتخاب قلم‌های مناسب خیلی مهمه. اگر قلم‌هاتون می‌بینین زبر شده و باعث ایجاد رد قلم و کثیف شدن کارتون میشه، دیگه باید باهاش خداحافظی کنین و یه قلم‌های جدید بگیرین و این دفعه ازش مراقبت کنین تا سالم بمونه و موهاش خراب نشه، بتونین همین ظرافت رو باهاش، همین کارهای ظریف رو باهاش کار کنین. نکته 5 که خیلی مهمه، انتخاب رنگ مناسبه. یه سری از رنگ‌های اکریلیک هستن که خود اونا رنگ‌های خوبی نیستن، یعنی شما ترکیب میکنین با کارتون، خود رنگ باعث رد قلم میشه، خود رنگ دیر خشک میشه، خود رنگ کدر شفافیت نداره یا چسبندگی خیلی بالایی داره. به عنوان مثال این برند پارس آرتیسته که من چند وقت پیش گرفتم، به شدت چسبندگی خیلی زیادی داره و باعث رد قلم میشه، به خاطر اینکه خیلی دیر خشک میشه و حجم زیادی داره. در این حال پوشانندگیش هم خیلی پایینه. اگه کلا نمیدونین چه رنگ اکریلیکی تهیه کنین، من یه ویدیویی قبلا در مورد اکریلیک ها ضبط کردم، لینکش رو بالا براتون میذارم. هم اکریلیک ها رو بهتون توضیح دادم، هم وارنیش ها رو بهتون توضیح دادم. میتونین اون در واقع ویدیو رو هم تماشا کنین. به صورت کلی تو انتخاب برند مناسب رنگ میتونه بهتون کمک کنه. بنابراین انتخاب رنگ مناسب خیلی خیلی توی اکریلیک مهمه. بریم یه جمع‌بندی بکنیم که تا الان 5 تا نکته مهم و اساسی رو بهتون گفتم که اگر قصد شروع نقاشی اکریلیک رو دارین یا اگر دارین به صورت خودآموز کار میکنین توی خونه و میخواین خروجی کار تمیزتری برای خودتون حداقل داشته باشین، این 5 تا نکته رو حتما همیشه
گوشه ذهنتون داشته باشین تا کارتون تمیزتر باشه. نکته اول پس رقیق بودن رنگمون شد. ما اجازه نداریم حجم زیادی از رنگ رو کار منتقل بکنیم. باید صبر کنیم هر لایه خشک بشه و لایه به لایه رنگ ها رو به صورت رقیق پیاده کنیم و بهتون نشون دادم که منظور از رقیق بودن دقیقاً چه حجم از رقیق بودنه. نکته دوم نحوه حرکت قلموی ما بود که اونو هم بهتون نشون دادم. حرکت کردن چرخش دست ما، مچ ما و حرکت کردنش در راستای جهت‌های مختلف خیلی تاثیر میذاره روی اینکه کار ما سطح تمیزتری داشته باشه، رد قلم کمتری رو کارمون بمونه. نکته سوم استفاده از کاردک بود به جای قلممو. نکته چهارم انتخاب قلموی مناسب بود که برنداشو بهتون توضیح دادم و نکته پنجم انتخاب برند مناسب برای رنگ اکریلیکمون بود. این از جمع‌بندی جلسه امروز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه و حداقل یه نکته مفید ازش کسب کرده باشین. اگر که دوستی دارین که علاقه داره نقاشی به صورت خودآموز کار کنه، شاید این ویدیو خیلی بهش کمک کنه. اما اگر علاقه دارین به صورت حرفه‌ای با خود من دوره‌های منو تهیه کنین و با من همکاری کنین و در واقع با من یاد بگیرین نقاشی رو، میتونین دوره‌های مقدماتی و نقاشی پیشرفته من رو شرکت کنین که توی پیج اینستاگرامم هست. این دوره‌ها نقاشی اکریلیک رو به صورت کامل و حرفه‌ای شما یاد میگیرین که برای بچه‌هایی که دوست ندارن خودآموز کار کنن، دوست دارن تو تایم کوتاه به نتیجه برسن، پیشنهاد میکنم اون دوره‌ها میتونه خیلی بهتون کمک کنه و نکات جدیدی رو بهتون یاد بده و بتونید توی 6 ماه نقاشیتون رو یه پله حرفه‌ای‌تر از قبل بکنین. اگه دوست داشتین میتونید به پیج من سر بزنین و هایلایت دوره‌های مقدماتی و پیشرفته رو مطالعه کنین. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. اگه سوالی دارین در مورد تکنیک و در مورد هر سوال دیگه‌ای برای یادگیری نقاشی توی کامنت‌های همین در واقع ویدیو به من بگین. خوشحال میشم جوابتون رو بدم و بهتون کمک کرده باشم. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.